توسی خوند و حالا کاری نداریم. اون گوره خره کیه؟ عضو جدیدتونه؟ دعواتون نشه باش دوباره 10 سال قهر کنید. همه حیوونا تو جنگل پیشرفت کردن الا شماها. جنازه ها جمع شید اومدن میخه تابوتتون رو بکوبم. تو پاک با کلاس معتاد با کلاش راد با شاب نکش جانم از رپ مجازی بونگاه معاملات خفاش نمیشه عقاب با نقاب تموم نمیشیم مثل کفار با قصاص کلمه ها پشت سر هم کاروان کارا سینه به سینه میچرخه خانقاه وای به حالتون بشینیم با استاد پای کار پیش مامیایی نیست منظره قشنگ گوله میزنه تو شکم اسلحه لقا تو محل میشه بیشتر منطقه تلف سوراخ میشه هر دفعه مرکز هدف پادشاهی چشمی توی شهر کورا جنگل نمیفته دست روبا میدونی چی رسمه تو ما اینکه شب بالا سرتمو کشیدم روی کله جوراب حلت میکنم جوری که کفنو نبینی خوشی مثل مایی که رو که قلا و زد روی سگمو ندیدی من یکم شما مسعوده میکه ملا عمر نه یا لفظه بی خودی آخرین بار که کار دیدی داشتی خط نمیشدی پشت خطای دفتر رپسی مفت نمیخوریم یکی میخوری غذا تو با لسته میجوی نون حلال شده خلاق تومه نباش لپ کلام عوض شده جای گل و طلا گذاشتم کنار دو تو گوجه برات آره گارسونم بفرما جلو کباب جل جربره چرت محتوا بخیر شیده و شعر مسترا فل خوبه فقط واسه زد گفتن یه رو پسر بدیه یه رو ست مصطفی رپ جای تجارت نی دیگه تابلو شده به سپا وصلی شما رو که گره فلاکت زیر زخار اصلی خون ریزی میکنه و وصله به سر مدادم تیخ رپ جای تجارت نی دیگه تابلو شده به سپا وصلی شما رو که گره فلاکت زیر زخار اصلی خون ریزی میکنه و وصله به سر مدادم تیخ هنو کارا تمونه هنو بابا تموته لپا کبوده فقط دراز شده چاقال زبونه بگو کیا اون جان جفته تو گاییدم اگه سامان پلوته آمارای چرت از داغزاده فکر تا چاقلای زد همه خواهی مال بیت سرت گیج میره بخوری با ما دوتو پک منونی هم که میکنه بال خاطو خف مای تیم فدایی تو یه رفیق نداری سفید دماغی میزنی میبافی تو چتی تراجیف شعرها رو فاز سنتی و قرص بی مصرف از جنتی رو کست چاویتام همه زامندار زخم و زیری میشی زیقی لاورسام غیر میدی از پاریس تا تهران رپ فارسی شده فیلم هندی آقا جاکشخان اون خدایی که بخشنده است من هیچ احدی نمیگذرم میره ماشه روی شقیقت سگ مصب تو کله چق من دستم هست دشمنم هم حساب منصب در رسن افراطی های خرمصب تو فقط نقطه سیاهی توی تاریکی پروندم شرمندم مخبر میندازه لاش خور جلوش روی فقط بلوف و گمپست تمپر برقی و فامارلون براند جرما چرا قرمز و رد کردن با لحجه تخمی میای فرنگی لفظ مغزت گوزیده اثر قرنطینه است حدیث هم داریم حتی امثال شما رو گاییدن یه عمل پسندیده است رپ جای تجارت نی دیگه تابلو شده به سپا وصلی شما رو که گره فلاکت زیر زخار اصلی خون ریزی میکنه و وصله به سر مدادم تیخ رپ جای تجارت نی دیگه تابلو شده به سپا وصلی شما رو که گره فلاکت زیر زخار اصلی خون ریزی میکنه و وصله به سر مدادم تیخ ملتفت پاره میکنه من مردم هم همتون رو حریفه دخ میخواد چیکار واسه سوزشتون یا میخواد بذارید پا چشتون یارو میخواد بره استودیو هم باباش اجازه میگیره حالا اومده واسه رپ پدری کنه امنیت ملی هم دفعه دیگه گیر کردی زنگ بزن سهراب آشنا داره اصلا نگران نباش در نیارد لاش خورتو واس ما مخبری بهت میگن بلبل تو پاسکا کار آب تو خیاره یکی بینال دامبولیا حتی ارمنیان بهش میگن خالتوریلا دختر پسر فرقی نداره باید چشی سراغتون میام به نوبت ملت که هیچی آب میزنه زیرا به لیوانو کبابتون میکنم رو آتیش سنوبر فرو میری تو صندلی مهیار بذاره پاشو رو پدال پیانو تو کاسه یه گدایی میگیری زیر آبرود من رول هندوکوشو آتیش میکنم تو وان خون جون عزیز نگران نباش اگه کشتمت آخه شعرهای فدایی دوباره میده به لاشه جون بیتامون داره حکم تیر جانه میشه جرمام میذارن نقطه چین کف آسفالتی انگار داره جوهر پس میده رو دفترم خود دویست دلسوزی نداره خائنی که کنج دیوار میشه گربه گیر نصفم اسرائیل نصف دیگم جبرئیل من دریای شعرم شما خشک تو زده از تشنگی ما رفاقتی میجگیم نواسه زندگی شما واسادی رو نوک قله مادر چندگی من نفرت شما ها میسازم یه تناب گوشت خونه عادت رو میجوی مثل لاویز آدمای تشنه میبینن کویر و سراب ولی تمام جنگل ها هیزم تو چش آتیش اباطراق دروغاتون بیرون زده سرتون تتو میشه بیتای ما روی تن تهران فشار پام رو کلت دهنت رو لب جوب لفظا میخوره تو سینت مثل سر سیدان
خیابان. آدم چش سفید حقیقت رو نمیبینه، نه کوه که با دوتا توفو نمیریزه، نه تیغو میکشم رو کردنت مثل آشه ویولون، جون بر خواهن راحت نمیمیره، نه آدم چش سفید حقیقت رو نمیبینه، نه کوه که با دوتا توفو نمیریزه، نه تیغو میکشم رو کردنت مثل آشه ویولون، جون بر خواهن راحت نمیمیره، نه اون واسه نارفیقا بود و این واسه خائنا، دارن خرتون میکنن با بوی گوش رنگتون میپره، نیم کیلو بکنید جا به جا. شما کبریت نم گرفته اید و ملتفت کوه نور، شیر شکار میکنه کفتارا میرن نهار، بیننده ها یکی هم فقط عوض میشه کانال. لاشخورا به شغالا میگن داداش جوری همون میفروشن که انگار طوله های هوا همه کالان، واسه هم قلاب میگیرن دم دیوار شرافت، سم میریزن تو لیوان رفاقت بیمرام. اگه قول میدی که دیگه نبینم تیم براتی دربست میگیرم مهمون من کرایش، رو سیاهی میمونه به شما مثل زغال، تهش انگشتتون برسه به دل حباب. تو بنده ها دنبال یاری من، جای مجتمع مونده پای چش خدا، خونه خائنا میریزیم سلامتی خوبا و کت خدا میجنگه ولی سفره داره موشاست، واسه بدخواه ما میکشیدن سود و هورا، شاهدشون